تو این ویدیو میخوایم 3 تا عکس رو نگاه کنیم، 3 تا برش از تاریخ ایران رو نگاه کنیم. درباره عکس‌ها، آدمایی که توشون هستن، جلوی دوربین، پشت دوربین، فضاش، اتفاقایی که داره میفته، اینا یه خورده صحبت کنیم و به بهانه‌اش یه مقداری از تاریخ شاید بهتر سرگرم. پس 3 تا عکس، 3 برش از تاریخ ایران. عکس اول اینه، مال قرن 20 هم هست، مال نیمه اول قرن 20 در برلین، 1937 میشه 1316 خورشیدی. و توی عکس هم خب هیتلر رو میشناسیم، پیشوای آلمان نازیه. این طرف عکس هم یک آقای ایرانی به نمایندگی از دولت ایران رفته داره هیتلر رو میبینه. که ایشون محتشم السلطنه، رئیس مجلس ایران رفته داره پیشوای آلمان رو میبینه. و نکته چیه؟ نکته اینه که هیتلر داره میخنده. هیتلر چرا میخند؟ به خاطر اینکه این آقا داره باهاش شوخی میکنه. این آقا کیه که سر شوخی رو با هیتلر باز کرده؟ ایشون گفتم محتشم السلطنه است اسمش و آدم بسیار جالبیه. ایشون 1 سال قبل از اینکه ناصرالدین شاه بمیره لقب محتشم السلطنه رو بهش داد. اسم اصلیش میرزا حسن خان اسفندیاریه که 1246 در تهران به دنیا آمده، ولی خب اسفندیاریه، از خاندان اسفندیاری های نور مازندرانه. اسفندیاری اهل نور میشناسیم، کلن هم آدم اهل نور در تاریخ معاصر ایران زیاد میشناسیم. مهمترین اسفندیاری اهل نور که میشناسیم یا امیدوارم بشناسیم علی اسفندیاریه یا نیما یوشیج. ولی نور میدونیم آدم معروف زیاد داشته. نیما یوشیج که خب شاعر مهمی بود، از اولین کسایی بود که در ایران شعر بدون اونطوری وزن و قافیه گفت، شعری که به اسم شعر نو معروف شد، از شاعرای خیلی مهم ایران قرن 20 بود و هست. نور ولی آدم معروف خیلی زیاد داشته در تاریخ معاصر ایران، از میرزا آقاخان نوری تا شیخ فضلالله نوری تا شیخ ناطق نوری تا کلی وزیر و وکیل و فعال سیاسی و کیانوری دبیر کل حزب توده و همین آقای محتشم السلطنه ای که اینجا گفتیم فامیل دور نیما یوشیج پس. و اینجا رفته دیدن هیتلر به عنوان نماینده دولت ایران، رفته دیدن هیتلر. ایشون پدرش و پدر بزرگش هم توی همین کار دیوانی و دولتی بودن، در دربار فتحعلی شاه و عباس میرزای نایب السلطنه و اینها. خودش هم نوجوانی میره دارالفنون درسی میخونه و میره توی کارهای مثلا وزارت خارجه اون موقع. 19 سالشه میره برلین به عنوان نایب سفارت ایران. در 19 سالگی میره برلین. آلمانی هم یاد میگیره در زمان ناصرالدین شاه، یعنی در ایران ناصرالدین شاه پادشاهه، در آلمان هم تازه امپراتوری آلمان درست شده. بیسمارک امپراتوری آلمان رو طراحی کرده، در واقع پروس رو تبدیل کرده به امپراتوری آلمان و خودش هم صدر اعظم. قیصر ویلهلم دوم هم امپراتور پروسه. حالا ایشون هم داره میره میشه سفیری که نه، ولی توی سفارت ایران در آلمان شروع میکنه به کار کردن. دوره هم هست که میتونیم رابطه با آلمان برای ایران خیلی مهمه. ما یه ویدیویی داریم تاریخچه رابطه ایران و آلمان، به این دوره هم توش رسیدیم و درباره‌اش صحبت میکنیم. دوره‌ای که ایران خیلی داره استقبال میکنه از رابطه با آلمان و خیلی پذیراست و مشتاق به رابطه با آلمان. آلمان یه خورده اشتیاقش کم و زیاد میشه به دلایل مختلف، تو اون ویدیو توضیح دادیم. یکیش اینه که نمیخواد انگلیس رو نگران کنه و بترسونه و چون این طرف رابطش با انگلیس بالا و پایین میشه، میلش هم برای رابطه با ایران بالا و پایین میشه. از اون طرف خیلی هم اشتیاقی نمیبینه، خیلی هم انگیزه‌ای نداره، چیزی در ایران نمیبینه که بخواد باهاش بیاد کار بکنه. خلاصه ولی ایشون به عنوان یکی از آدمای دیپلمات ایران میره در برلین مستقر میشه. پادشاه ایران هم اروپا میره اون موقع، از جمله ناصرالدین شاه برلین هم میره، قیصر رو هم میبینه، بیسمارک رو هم میبینه. در حاشیه اون سفر همین آقای محتشم السلطنه هم بیسمارک رو میبینه، حالا یا جدا میبینه یا تو همون ملاقات با ناصرالدین شاه میبینه، ولی دیداری هم با بیسمارک داره. بعد از اون سفرم برمیگرده تهران، میشه محتشم السلطنه، قبلش این لقبو نداشته. بعد میشه رئیس دول غیر همجوار، سازمانی در وزارت خارجه. حالا دیگه وزارت خارجه درست شده از روی مدل عثمانی و تا قبل از اون صدر اعظم مستقیم اداره میکرد دیگه.
بعد حالا وزارتخونه‌ای داره و وزارتخونه ادارات خمسه‌ای داره و یکی از این 5 تا اداره وزارت خارجه دول غیر همجواره. ایشون که برمیگرده به تهران 2-3 سال تهران میمونه، محتشم السلطنه میشه، بعد میشه رئیس دول غیر همجوار و بعدش هم میره به خدمت در دول غیر همجوار. به کارش حالا برمیگردیم، ولی در مورد لقب گرفتنش، چون گفتم لقب محتشم السلطنه رو میگرفت، دو جمله بگم به درد ما که داریم تاریخ اون موقع رو میخونیم میخوره. در واقع یه درد دلیه، چون که لقبای اینا یه خورده تاریخ دوره قاجاری رو خوندن رو سخت میکنه. هم اینا القاب تشریفاتی دارن که ربطی به شغلشون نداره، مثلا صدیق الملک. هم یه سری لقب منصب دارن، مثلا مخبرالملک تو مخابرات بوده، بر همین هم مخبرالملک. بعد حالا چرا مخبرالملک یا مخبرالسلطنه نیست یا مخبرالسلطنه است مخبرالسلطان نیست؟ اینا خودش جایگاه و شأنیتش با هم دیگه فرق داره. سلطان بالاتر از سلطنه است. امین السلطان همه کاره ناصرالدین شاه بود، لقبش داره صحبت میکنه امین السلطانه، امین سلطانه. پایین تر از این بود سلطنه میشد، پایین تر از این بود امین الدوله میشد، بعد امین الملک ممکن بود باشه. بعد حالا ممکنه اینطوری مثلا بتونیم فکر کنیم سر در آوردیم، ولی اینطوری نیست، چون لقبا بعضی وقتا با مرگ بزرگوار منتقل میشن به آدم دیگری. بعد اواخر دوره ناصری و دوره مظفری دیگه پیچ و مهره قصه خود در رفته، شأنیت دولت‌ها هم از دست رفته، این القاب هم یه خورده اسباب تفاخر و پوز دادن و اینا میشه دیگه. دوره احمدشاه دولت پول لازم بوده، شاید حالا بی ربط به سفرهای شاه هم نبوده و رجال استخوندارم کم شده بودن، لقب میخریدن، مردم پول میدادن لقب میخرید، برای اینکه مثلا سری توی سرها در بیارن و پوزی بدن و اینا، لقب میخریدن. این حالا یک نکته در پرانتزی بود، به خاطر اینکه حواسمون باشه که اینطوریه دیگه، واقعا اینطوری لقبای اینا اینطوریه. حالا باید هر کسی راهی پیدا کنه ببینیم چیکار میشه کرد که این لقبا کمتر گیجمون بکنه، ولی بر من گیج کننده راستش. ایشون خلاصه میشه محتشم السلطنه در دوره ناصرالدین شاه، بعدم رئیس اداره دول غیر همجوار. 5 سال مأموریت میره بمبئی، میره در هند 5 سال بمبئی، اونجا جنرال کنسول ایرانه. که میگرده ناصرالدین شاه دیگه مرده، 1 ساله که مظفرالدین شاه سر کاره، ایشون میشه معاون وزیر خارجه. مترجمی حضور همایون هم میشه عنوان مخصوصی که میگیره، یعنی دیگه در سفر سوم مظفرالدین شاه به فرنگ باهاش میره فرنگ. گفتیم قبلا یه ویدیویی ساختیم شاهان قاجار در فرنگ که اینا خیلی میرفتن مسافرت اروپا. ایشون هم توی چند تا از این سفرها بوده، هم زمان ناصرالدین شاه و هم زمان مظفرالدین شاه. این دورانی هم هست که زمینه‌های انقلاب مشروطه داره در جامعه ایران شکل میگیره، یعنی یه آگاهیایی داره اضافه میشه به یک نارضایتی‌هایی و دیگه مترصد فرصت برای دگرگونی، یا حداقل از الان که ما وایسادیم نگاه میکنیم اینطوری میبینیم مسیری که تاریخ رفت اینه دیگه. رفت تا دگرگونی اتفاق افتاد و فرمان مشروطیت صادر شد و حالا شاه باید قدرتش رو یه جوری مقید میکرد، مشروط میکرد به یک مجلسی. پس مجلس لازمه، پس انتخابات لازمه. انتخابات چطوری برگزار کنیم؟ یه نظامنامه‌ای میخوایم که ببینیم انتخابات طبق این باید برگزار بشه. اینجا این آقای محتشم السلطنه دوره میاد وسط، کارش میشه این که نظامنامه انتخابات رو بنویسه. بعدم در زمان مشیرالدوله که میشه اولین نخست وزیر ایران مشروطه، ایشون میشه معاون نخست وزیر، معاون رئیس دولت. آدم با تجربه‌ای هم هست، آدمی که گفتیم دیگه از 19 سالگی رفته بود برلین، دنیا دیده هم هست، خارج دیده، شرق دیده، غرب دیده. کابینه مهمی هم هست. اصلا دولت مشیرالدوله دولت مهمیه دیگه، دولتیه که همین آقای محتشم السلطنه هم معرفی میکنه به مجلس. بعدن ایشون در کابینه های دیگر هم هست. اسم کابینه یه چیزیه که اصلا اون موقع باب میشه، از اون موقع میذارنش روی هیئت دولت در ایران و کم کم اسم محتشم السلطنه رو توی اتفاقات مهمی میبینیم. مثلا ایران اختلاف مرزی داره با عثمانی، مثل تقریبا همه قرنهای قبل و حتی مدتی بعدش. ایشون به ریاست یک هیئتی میره ارومیه برای مذاکره و مدتی هم همونجا حاکم میشه. درگیری هم زیاد داره با مشروطه خواه، هم کنار نمیاد، یه مدتی بازداشتش هم میکنن، اموالش هم ضبط میکنن. با روس و انگلیس و عثمانی و اینا مشکل داره، اونا هم ازش شکایت میکنن، میگن باید خلعش کنیم. یعنی ببینید جالبه، فکر میکنیم مثلا طرف وزیر شد دیگه، معاون نخست وزیر شد دیگه، بارش رو بسته دیگه، جاش حفظ دیگه از یه جایی پایینتر نمیاد. ولی اینقدر شرایط پرتلاطمه، ایشون در دوران زندگی سیاسیش چند بار از زندان تا وزارت رو یویو میکنه، میره و برمیگرده. قرارداد 1919 میاد، 1919 میاد که میخواد ایران رو
تقریبا مستعمره انگلیس بکنه. ایشون مخالفت میکنه، مثل خیلی های دیگه تبعید میشه به کاشان، بعد برمیگرده از تبعید وزیر میشه، بعد 5 روز وزیر کودتا میشه میفته زندان، بعد نخست وزیر عوض میشه، آزاد میشه. آزاد که میشه، نه که آزاد میشه مثلا میره شروع میکنه بازار مغازه باز کردن، آزاد میشه وزیر خارجه میشه، بعد باز یه مدتی وزیر خارجه است، بعد حالا توی وزارتخونه های دیگه میره، بعد میره وکیل مجلس میشه، بعد دولت عوض شده دیگه، در واقع حکومت عوض شده، کودتا شده، حکومت قاجار بر افتاده، حکومت پهلوی آمده. در دوران حکومت پهلوی ایشون میشه رئیس مجلس ایران. یعنی این زندگی پرتلاطمی که گفتیم میرسه به اینجا که ایشون میشه در دوره پهلوی رئیس مجلس ایران. یه چیزیش که نکته حاشیه‌ای که جالبه، این پیوستگی رجاله دیگه. میبینی خیلی از آدما حکومت عوض شده، خاندان پادشاهی رفته، خاندان پادشاهی جدیدی آمده، ولی توی این سیستم جدید بجز این که خیلی از قاجاری‌ها و شاهزاده‌های قاجاری هنوز هستن و تا مدتی از حکومت محمد رضا شاه هم حتی اینا هنوز یه خورده قدرت دارن، اصلا بدنه نظام هستن، اصلا انقدی بدنه نظامی وجود نداره که انقدر آدم نیست که بگی اونا رو میبرن یا آدمای دیگه میارن، کمابیش با همون آدم‌ها باید اداره بشه من و همینطوری هم میشه. یه جای دیگه که ایشون گفتیم تو مذاکرات با عثمانی بود، ایشون در اولین عهدنامه بین ایران و افغانستان هم هست، یعنی چه در مذاکره مرزی سمت غربی چه در مذاکره مرزی مهم سمت شرقی سال 1300 مجلس شورای ملی به دولت اجازه میده که عهدنامه بین ایران و افغانستان منعقد بشه. افغانستان از ایران جدا شده، با انگلیس جنگ‌هایی داشته، پیروز شده، حالا تونسته مستقل بشه. رضا شاه از این طرف داریم، اونور امان الله خان داریم. امان الله خان و رضا شاه و آتاتورک اینا سه تا فرمانروایی هستن که یه شباهت‌های جالبی به هم دارن، یک همزمانی هم دارن. هر سه تا دنبال مدرن کردن کشوراشونن، هر سه تا با نهادهایی از سنت درگیر شدن که قدرتشون رو کم کنن و امان الله خان مورد جالبیه. مثل رضا شاه ایشون هم سفری کرده بود به ترکیه، از نزدیک کار آتاتورک رو دیده بود. البته امان الله خان آدم خیلی دنیا دیده‌ای بود. البته امان الله خان مثل آتاتورک در جنگ با بیگانه افتخاراتی کسب کرده بود و البته مثل رضا شاه مخالفین داخلیش رو هم تونسته بود در کنترل بیاره و یه قدرت مرکزی درست بکنه. شباهت‌های اینطوری به همدیگه بعضن اینا داشتن، البته تفاوتاشون هم خیلی زیاده. منتها خلاصه همزمان بودن، رضا شاه، شاه امان الله خان و آتاتورک. قرار میشه خلاصه بین ایران و افغانستان دو کشور یک پیمان مودتی بسته بشه. اونجا هم این بزرگوار محتشم السلطنه طرف رضا شاه مأمور میشه که بره برای مذاکره و قراردادی که مثلا چیزای مهمش اینه که این اتباع افغانستان که ایران هستن اینا وضعشون چی میشه، یا رابطه دو کشور باید مناسبات دوستانه باشه و این صحبت اینا خلاصه کارای سیاسیه، کارنامه سیاسی و دیپلماتیک این آقای محتشم السلطنه است. ما میخوایم به این عکسه برگردیم، ولی باید بدونیم که این آدمه کیه، چون من تا قبل از اینکه این عکس رو ببینم آدمه رو نمیشناختم. بعد که شروع کردم آدمه رو یه خورده ورق زدن دیدم خیلی جالب، خیلی کارهای مهمی داشته و منم اصلا هیچی ازش نمیدونستم. اینا کارهای سیاسیشه، کارهای فرهنگی اجتماعی مهمی هم داشته. از جمله مهمترین شاید در کنگره فردوسی بود که ایشون رئیسش بود، هزاره فردوسی. به مناسبت 1000مین سال تولد فردوسی که از رویدادهای مهم فرهنگی قرن بود در ایران، در ایرانی که داره بر پایه ملیگرایی وارد دوران جدیدی میکنه خودشو. سال 1314 فرهنگستان زبان فارسی درست شده، ایشون عضو بشه و میخوان کنگره هزاره فردوسی برگزار کنن. بسیاری از محققین رو جمع میکنن و عکس شرکت کننده ها رو میبینیم، واقعا وزن کنگره دستمون میاد. بسیار بسیار کنگره سطح بالاییه و ایشون دبیر این کنگره هم هست، آقای اسفندیاری یا محتشم السلطنه. حالا برگردیم سر این عکسه. عکسه کجا بود؟ 1316 بود، 1937 در برلین. هیتلر 4 ساله که صدر اعظم آلمان شده، رضا شاه پادشاه ایرانه، آقای محتشم السلطنه هم 2 سال تقریبا شده رئیس مجلس شورای ملی. اروپا رفته چی کار به عنوان رئیس مجلس؟ رفته به مناسبت جشن تاجگذاری جورج ششم
پادشاه انگلستان پادشاهی داشت که پادشاهی رو ول کرد رفت و ایشون که امیدی خیلی به پادشاه شدنش نبود میشه شاه انگلیس، بابای ملکه الیزابت، همون پادشاهی که لکنت داشت و توی فیلم کینگز اسپیچ داستانش رو شاید دیده باشی. در راه این سفری که برای تاجگذاری ایشون داره میره محتشم السلطنه، میره آدولف هیتلر پیشوای آلمان نازی رو هم ببینه. حالا 2 نفر هم نیستن دیگه، مثلا محسن رئیس وزیر مختار دولت ایران هم توی ملاقات همراهش هست و حضور ایشون مهمه چون این سری داستان از این جلسه در اومده. یکی مهمش همین خنده هیتلره که چرا هیتلر میخندید. میگن که هیتلر پرسید از محتشم السلطنه که شما دفعه اولی که آلمان تشریف میارین یا قبلا هم آلمان آمده بودین؟ میگه که بله من قبلا آمده بودم، ولی اون موقعی که من آمده بودم شما هنوز به دنیا نیومده بودی. داره همین قصه رو میگه که من که آمدم اینجا بیسمارک صدر اعظم آلمان بود، من اومدم بیسمارک رو دیدم، شما اون موقع نبودی، حالا هم اومدیم شما رو داریم میبینیم. که خب حرف جالبیه دیگه که آدم به هیتلر بزن و از این نظرم آدم جالبی میشه که هم با هیتلر جلسه داشته هم با بیسمارک. به نظر من جایگاهش رو خیلی خاص میکنه. بیسمارک رو گفتیم دیگه چقدر در تاریخ اروپا آدم مهمیه و اینا، حالا ویدیو مفصلا دربارش داریم. یک داستانی هم دست گرفتن واسه محتشم السلطنه که اینجا رفته اونجا دست هیتلر رو بوسیده. اون آقای رئیس که همراهش بود نامه مینویسه به مسعودی روزنامه اطلاعات که از این خبرها نبود. بعدم یه سری جزئیاتی میگه که اصلا اونا دعوت کرده بودن از ما و چه احترامی به محتشم السلطنه گذاشتن و اینا، که من میخونمش راستش یه احساس ناکافی بودنی ازش به ذائقه من میرسه که جنسش رو هنوزم میبینم. درباره این که مثلا یه ملاقات دیپلماتیکی یکی با یکی میکنه، صحبت درباره این که کی از کی دعوت کرد و وای چه تشریفاتی واسه ما درست کردن، چه تدارکاتی دیدن، تا کجا بدرقه کرد، تا کجا دستش آورد جلو. از این گفتگوهایی که به نظرم یه خورده زیادی انگار مهمه برای ما، نه که بی اهمیت باشه، ولی وقتی 80% توجه چه مثبت چه منفی از یه ملاقات به همین زبان بدن و اینا بره، این به نظرم نشان از یه مشکلات بزرگتری داره و به نظر میرسه که اون موقع هم این گرفتاری هست. این جلسه حتما جلسه مهمیه. نماینده دولت رضا شاه رفته دیدار هیتلر در برگشت از سفر انگلستان. چند وقت بعد همین انگلستان با همین آلمان، همین شاه ایران برکنار میشه، تبعید میشه، ایران اشغال میشه. مگه میشه مذاکرات این جلسه انقدر بی اهمیت بوده باشه که هیچی دربارش نیست، فقط اینی که این دست اونو ماچ کرد؟ نه نکرد، اونو از ما دعوت کرده بودن. خیلی بعیده. ولی چیزی که انگار زیاد مطرح میشه در حمله بهش اینه که چرا دست بوسید. در دفاع هم چیزی که گفته میشه اینه که نه آقا اصلا هیتلر برنامه‌هاشو به هم زد که ایشونو ملاقات کنه. از همین داستانای زبان بدن و اینا که میگم بی اهمیت نیست، ولی خب دیگه نباید انقدر اصل قصه باشه دیگه. ولی ایناست که خلاصه داستان این عکس بسیار جالب و تاریخی رو برای من مهم میکنه و کاری کرد که آدمی رو که اصلا نمیشناختم ولی آدم مهمی بود در تاریخ ایران یه کمی بهتر بشناسم، آقای محتشم السلطنه رو. این عکس اولمون بود. عکس دوم فازش فرق میکنه، زمانش عقب‌تره، مال قرن 19 و اینم عکس مهمیه، هرچند ممکنه اصلا اینطور به نظر نرسه. عکس قبلی 2 نفر داشت، حداقل یکیشون خیلی آدم معروفی بود، این که یه نفره که به نظر نمیاد کس خاصی هم باشه، ولی داستان پشتش داستان خیلی جالبیه و ایشون هم آدم مهمیه. این آقا اسمش ملا هادی سبزواریه. عکس هم مال 1866، یعنی اون محتشم السلطنه که گفتیم اینجا رفته و دیدن هیتلر، تازه اینجا تازه به دنیا آمده بود یا مثلا داشت به دنیا می آمد و اینا. در زمان سفر ناصرالدین شاه به مشهد این عکسو گرفتن. یه آخوندیه که حالا ما داریم عکسشو می‌بینیم، آخوندی که 120 سال پیش نشسته جلوی دوربین. حالا چیش جالبه؟ اولین چیزی که جالبش می‌کنه اینه که ایشون آدم مهمیه. وقتی درباره فلسفه اسلامی صحبت می‌کنیم یکی از اسم‌های شاخص در دوران جدید ایشونه. بگذاریم از این سوال اساسی که کلاً فلسفه اسلامی داریم یا نداریم، یا اینا شارح فلسفه یونانی بودن، یا اصلا کاری که اینا میکردن و چیزی که بلد بودن چقدر مرتبطه با اون کاری که بهش میگیم فلسفه مثلا در اروپای قرن 19. واقعا وارد این نمیشیم، نه من چیز خاصی دربارش میدونم، نه خیلی واقعا علاقه و کنجکاوی الان بهش دارم راستش. اما تو اون چیزی که
بهش میگن اصطلاحاً فلسفه اسلامی، ایشون آدم مهمیه. 5 نسل با ملا صدرا فاصله داره و در حالی که این 4 نسل قبلی فقط توضیح میدادن کار ملا صدرا رو، ایشون انگار کارش یه پله جلوتر از اون دیگران بوده. یا حالا یه سری کتابایی همون موقع میگفتن که همونطور که در عصر شاه عباس کبیر ما ملا صدرا داشتیم، الان هم در عصر ناصرالدین شاه حکیم سبزواری رو داریم، عارف متصوف، حکیم متعله، متشرع، خلاصه همه چیز تمام. ایشون تدریس فلسفه میکرد 40 سال منظم، روزی 2 ساعت، روزی 2 نوبت 2 ساعته در سبزوار درس میداد. طلاب از جاهای مختلف ایران و هند و ممالک عربی و عثمانی و اینا از قرار می آمدن و اگر مقدمات رو داشتن، یعنی صرف و نحو عربی و منطق و فقه و ریاضیات و کلام و اینا خونده بودن، میتونستن پیش ایشون هم 7 سال از قرار فلسفه و حکمت الهی بخونن. خودش هم آدمی بود با زندگی ساده، یه خونه کاهگلی و کفش حصیری و کتابخونه مفصلی هم انگار نداشت و چند جلد کتاب و یک قلمدان و یک عینک نمره 6 و همینها. در سبزوار زندگی میکرد. ناصرالدین شاه که خیلی اهل سفر و اینا بود، یه سفری داشت میرفت مشهد، از اون سفرهای 6 ماهه‌ای که کلی اعیان و چاکران و زن و بچه و همه هم با خودش میبرد. یکی هم با خودش داشت میبرد تو این سفر به نام آقا رضا عکاسباشی، رضا اقبال السلطنه. خیلی ناصرالدین شاه میدونیم آدم اهل ذوقی بود، شعر میگفت و نقاشی میکشید و آدم کنجکاوی هم بود و اینو. دوربین هم آورده بود از اروپا و تو این سفر یکی هم میخواست همراهش باشه که از سفر عکس بگیره، از آدما عکس بگیره. این آقا رضا رو بهش میگه که مناسبتی هست و بنایی هست و اردوی همایونی میزنیم و آدم معروفی میبینیم و اینا، شما از این عکس بگیر. کلی عکس از اون سفر میمونه که برای ما منابع مهمی هستن، هم از نظر تاریخ عکاسی و هم از نظر تاریخی، چون ما عکس از اون موقع خیلی نداریم دیگه. این آقا هم نخستین عکاس حرفه‌ای در ایران میشه. خلاصه خیلی از عکسای مهم اون موقع رو ایشون گرفته. داداشش هم علی نقی خان حکیم الملک مشاور السلطان پزشک درباره، اونم موظفه که یادداشت روزانه بنویسه. اونم از فارغ التحصیلان اولین دوره پزشکی دارالفنون. سفرنامه‌ای هم که ایشون نوشته، سفرنامه خراسان، الان برای ما یک منبع مهمی از اینکه بدونیم وضع تاریخ و جامعه اون موقع چی بوده، مثلا شاه کیو دیده، کجا دیده، چی دیده، چی گفته، چی شنیده. اینکه الان ما از اون سفر یک سری عکس داریم، یک سری همین مکتوبات داریم، خاطرات خود ناصرالدین شاه رو داریم، یا یک کتاب دیگه اعتماد السلطنه نوشته، مرآت البلدان نوشته و اینا، باعث میشه یه خورده تصویرمون کاملتر باشه. از قرنهای پیشش از بعضی دوره‌ها واقعا هیچی نداریم، یا اگه داریم خیلی کم تنوع‌تر و دور از دسترس تر هستن. تو این سفر به سبزوار که میرسن، ناصرالدین شاه میگه من خیلی دوست دارم این ملا هادی رو ببینم. حالا دوستا داستان هستی که میگن که همه اومدن دیدن ناصرالدین شاه و ایشون نیومد و این گفتش که اون نمیاد من میرم. داستان دیگری هم هست که نه، سپهسالار اعظم رفت و ایشون رو آورد برای دیدن ناصرالدین شاه. از حکمای بزرگ بود و از تمام صفات بد به دور بود و دریای بی منتها بود و از حکمت الهی و علوم دقیقه و از همه چی آگاه بود و اینا. ناصرالدین شاه خلاصه خیلی براش داستان مهم بود. همه اینا که گفتم به نقل از نوشته های کسایی که تو دربار بودن، ممکنه هیچیش هم درست نباشه، ولی به هر حال خلاصه قصه ولی میشه که شاه و ملا هادی سبزواری قرار میشه که همدیگه رو ببینن. یا حالا اونطوری که بعضی از داستان ها میگن اینطوری بوده که ناصرالدین شاه از این بلند نظری خوشش میاد، که مثلا میگن که ایشون نیومده دیدن شاه و گفته من شاه و وزیر نمیشناسم. میگن که گفته اگه ایشون شاه نمیشناسه، شاه که ایشونو میشناسه که من میرم دیدنش. بدون خدم و حشم و اینا یه وقتی تعیین کرد و با پیش خدمتش مثلا رفت دیدن ملا هادی، یا برعکس ملا هادی آمد دیدن ناصرالدین شاه. من نفهمیدم کدومش درسته چون جفتشو نوشتم. اونی که میگن شاه رفت، اینی که میگن رفت اونجا و نهاری مهمون ملا هادی سبزواری بود. بعدم میگن بهش گفت که
ناصرالدین شاه بهش گفت هر نعمتی شکری داره. یک کسی که مثل شما سواد داره باید درس بده، یک کسی که مال داره باید بخشش کنه، یکی هم که مثل من قدرتی داره باید مشکلات مردم رو حل کنه. شما چیزی بخواه از ما که ما بهت بدیم. ملا هادی هم گفت نه من چیزی نمیخوام و اینا. شاه گفت من میدونم شما یه زمین زراعی داری، مالیات اونو میدی، مالیات اونو من میبخشم، بیا مالیات اونو نده. و ایشون هم گفت نه آقا من میدونم که مالیات هر منطقه ثابته، از من اگه نگیرن عمالت میخوان برن از بقیه بیشتر بگیرن. بعدش هم بالاخره دولت مخارج هنگفتی داره، من میدونم که ما موظفیم که باید مالیات بدیم، من با رضا و رغبت مالیاتمو میدم. بعدم میگن نهار گفت آوردن و نون و دوغی بود که نهار خیلی ساده بود، شاه نتونست بخوره. گفت نونا رو بدین من ببرم تبرکی، اهل حرم مریض میشن و اینا، مثلا بعداً بدین به اینا. اون هم که نوشتن ناصرالدین شاه نشسته بود و ایشون رو بردن محضر شاه، یک شرحی از ملاقات نوشتن که خیلی متفاوت نیست در اصل موضوعش. خود ناصرالدین شاه هم یادداشت نوشته که حالا شما این تصویری که اکثر رو دیدین تو ذهنتون داشته باشین. من شرح ناصرالدین شاه رو براتون بخونم. میگه که مردی است بلند بالا، کمر راست، خوش سیما، ریش سیاه، نه بلند و نه کوتاه، چشمها قدری متمایل به احولی، خنده‌رو، خوش صحبت، مرتاض و از همه جهت ممتاز. من این توصیف ناصرالدین شاه رو که خوندم به این فکر کردم که خیلی اتفاقای خاصی افتاده که من این عکس این بزرگوار به دست من رسیده، من الان میتونم این عکس رو ببینم. هر کدوم این اتفاقا اگه نمی افتاد و من عکس نداشتم، میخواستم بر اساس توصیف شاه خوش‌ذوق دست به قلم مملکت که خیلی هم دقیق توصیف کرده قیافه ایشون رو، چهره‌ای بر خودم بسازم دیگه. و اون چهره واقعا هیچ ربطی به این چیزی که در عکس دارم میبینم نداشت. یک تلنگری به هم زد که تصورها و تصویرهای ذهنی که بر اساس شرح آدم‌ها میسازیم چقدر میتونن غیر دقیق باشن احتمالاً. بعد تو ملاقات چیز جالبی هم ناصرالدین شاه بهش میگه شما خیلی چیز بلدی و اینا، بیا یک کتابی بنویس همه این مسائل رو توضیح بده، یک کتابی باشه به فارسی جامع علوم متفرقه باشه. من حدس میزنم یه دائره المعارفی مثلا چیزی اینطوری تو ذهنشه که اینم میگه که باشه مینویسم و اینا. بعد روز دومی هم که سبزوار هستن، ناصرالدین شاه به عکاس باشی میگه برو از این حکیم سبزواری یک عکسی بگیر. اینم میره و میگه آقا من میخوام از شما یه عکس بگیرم و این حرفا. ایشون هم تا حالا این تکنولوژی رو اصلا ندیده بود، خیلی متعجب میشه، خیلی به فکر فرو میره. ناصرالدین شاه میگه ملا وحشت کرده بود، اسباب عکاسی و عکس و اینها رو دیده بود. اعتمادالسلطنه یه خورده بیشتر توضیح میده، میگه که براش تعریف کردن که عکس چیه و چطوری و اینا. گفت نه آقا این اینطوری نمیشه. میگن که گفتن آقا چی نمیشه؟ میگیم اینطوری کار میکنه، عکس میگیریم ظاهر میکنیم میاد رو شیشه دیگه. گفت نه این به لحاظ فلسفی این نمیشه که شما میگی عکس تو میگیرم بعد تو میری عکست هست، نمیشه که من نباشم عکس من باشه، چون اون عکس سایه منه و سایه من که اصل کاری نیست، اصل ماجرا صاحب سایه است. نمیشه که سایه رو ثبت کنی ببری این ور اون ور وقتی اصل قصه جوهر قصه جای دیگه است. محاله که تصویر انسان روی شیشه یا روی کاغذ ثبت بشه، جوهر نباشه و عرض که وجودش وابسته به جوهر همچنان باشه. با این سواد مقدماتی من یه همچین چیزی انگار داره میگه. مسئله مهمی تو ذهنش احتمالاً درست کرده این قصه درباره اصلا اصالت و واقعیت و این چیزها شاید، ولی خلاصش اینه که خیلی تعجب میکنه. بهش هم نشون میدن خیلی به فکر فرو میره، میگه واقعا عجیبه، متوجه میشه انگار که تکنولوژی یک کاری میکنه که فلسفه بهش میگه این کار نباید بشه. خیلی به نظر من همین اینو خیلی خاطره مهمی میکنه. من انقدی تسلط ندارم به مفهوم فلسفیش که بخوام دربارش صحبت بکنم، ولی میدونم که ایشون میگن از مهمترین و شاید آخرین نماینده های مهم فلسفه سنتی بوده در ایران. همین که ازش عکس داریم جالبه و هم داستان پشت عکس داستان جالبیه و نهایتا هم خب این میشه ماجرای نخستین و تنها عکس ثبت شده از عالم و فلسفه‌دان مهم قرن 19 ایران
ملا هادی سبزواری. عکس سوممون هم مال دوره ناصرالدین شاه. اینم مال یکی از برنامه‌هایی که ناصرالدین شاه خیلی دوست داشت. ناصرالدین شاه خیلی اهل برنامه بود، حالا چه شادی و نمایش و آتشبازی، چه روزه و تعزیه محرم و صفر و اینها، چه شکار و مراسم آش و چادر بزنیم تو برفا، کرسی بندازیم و بریم زیر کرسی. خیلی اهل صفا بود. کلاً هم حواسمون از مهمترین پادشاهان تاریخ ایران مدرن، 50 سال تقریبا در قرن 19 حاکم بر ایران بود. سیاست‌ها و حکومتش به کنار که حتما دربارش صحبت می‌کنیم، ولی از این نظر که از خودش یادگاری زیاد به جا گذاشته، چون دست به نوشتن بوده و ذوقی داشته و اینها، پادشاه جالبیه در تاریخ ما. و یه شناختی که ما ازش داریم اینه که آدم اهل صفا و آدم اهل سفر، و حالا چه سفر فرنگ بره، چه به قول خودش سفرهای 2 شبه و 3 شبه با یک جماعتی از درباریان و رجال و حرمسرا، برن یه فیروزکویی، یه شهرستونکی، یه جاجرودی، یه سرخ حصاری، یه شکاری، یه بساطی. این عکس هم مال یه همچین مراسمی به اسم مراسم آشپزان. از یه زمانی اومده بود تو مراسم مرتب برای حالا سلامتی شاه. یکی میگفت نذر مهد اولیا بوده، یکی میگفت نذر خود شاه بوده از سال وبایی، یا حالا به قول شاه اصلا اختراع خودش بوده، نوشته بود که اختراع خودمه و یه دستور پختی داده بود و این شده بود یه مراسمی که حالا دیگه سال به سال اگر تهران بود معمولا میرفتن شهرستونک یا حالا سرخ حصار این اواخر، اگر هم سفر بود همونجا تو سمنان یا تو کلاردشت اینها گزارش شده که مراسم آشو برپا کردن. سال اول یه دیگ، کم کم زیاد شد، سالهای آخر دیگه 30 تا دیگ آشبار میذاشتن. و آشبار میذاشتن یعنی چی؟ برنامه چی بوده؟ 10 ثانیه به نظر من فکر کنید که فکر میکنید مراسم چی بوده تا من بعدش تعریف کنم. مراسم این بوده که از صبح 10 صبح زیر یه چادری که برای تئاتر و نمایش و اینا آماده کرده بودن فرش مینداختن. رو فرشا سینیای بزرگ گرد، یه سینی کدو، یه سینی بادمجون، یه سینی سبزی، یه سینی ادویه، یه سینی اسفناج و چغندر و میوه و ردیف اینا رو میچینن. شاه هم میشستون بالا، وزرا و شازده ها و سیاسیون و رجال هم زانو به زانو میشوندن اونجا، کدو پوست بکن، بادمجون پوست بکن. یک بندی می آوردن ساز بزنن، اعیانم 2 زانو نشسته دل به کار بدن، سبزی پاک کنن و دم ترخون رو بچینن و شاخ ریحون رو بکنن و بیشترشون هم طبعا دل خوشی از این برنامه ندارن، ولی دیگه دستور شاه دیگه. اینم باز به نظر من جالبه. پزشک شاه میگه شاه منم دعوت کرد بود برای این مراسم، منم اطاعت کردم، نشستم بادمجون پوست میکندم، شروع کردم پوست کندن. ملیجک به شاه گفتش که این دست این فرنگی بخوره به این بادمجونا نجس میشه، مسلمونا دیگه نمیتونن از آش بخورن. شاه یه خورده میخنده و اینا، ولی بعدش دکتر رو صدا میکنه و تا دکتر بلنشه میرن اینا بادمجونایی رو که دکتر دستش بهش خورده با نوک کاردک جمع میکنن و مثلا میبرن و این حرفا، و بعد هم همونجا تخته بازی کنن با هم دیگه و شاه نگاه کنه و برقصن و از این نمایشای کریم شیره‌ای بازی کنن، شاه خوشش بیاد. و این سرگرمی بوده که دوست داشته دیگه، یعنی اینترتینمنتش این بوده، دوست داشته، میخواسته حالا که شاه شده خیلی بهش خوش بگذره، میگفته وزیراش بیان بادمجون پوست بکنن، خودش هم بشینه نگاه کنه، یک کسی هم بیان ساز بزنن و کریم شیره‌ای و اسماعیل بزاز و اینا هم بیان بازی در بیارن، نمایش‌های اون موقع بازی کنن. بعدم 20 آشپز واسن آشه رو هم بزنن و بپزن تا شب، و بعدم در محضر شاه آش بخورن. اونایی که حالا خیلی قدرشون بالاست در کنار شاه بخورن، بر بقیه هم آشو بفرستن در اقامتگاهشون. همون مراسم هم مثلا نشانی چیزی هم میخواستن به کسی بدن، صاحب منصبی، حاکمی، رجالی، کسی میخواست ملقب بشه، خلعتی بگیره، اینا از اون روزایی بود که این کارا رو از اون مراسمی بود که توش این کارا رو میکردن. اینم از اون مراسمیه که آدما ازش نوشتن، خاطراتشون رو نوشتن. حالا بعضیا حواسشون همش به این بوده که کی چند بار آش کشید و اون خارجیه چند تا کاسه خورد و یکی چشمش هم از تو کاسه مردم و اون یکی میگه نه این قیافش
یه معجون سیاهی بود پر ادویه بود، من اصلا خوشم نمیاد که بخوام بخورم و اینا. ولی حالا به نظر من هم مراسم جالبه، هم باز دوباره این که پذیرایی چیه، بالاخره این سطح بالاترین مهمونی مملکت شاید نباشه ولی پیکنیک شاهانه است دیگه حداقل. بعدش هم من فکر میکنم مثلا اون موقع که اینطوری نبودی که بگی سران کشورهای دیگه خیلی میان ایران و شاه خیلی مهمونی میگیره به افتخار اینا. و من اصلا نمیدونم زمان قاجار مثلا مقام بلندپایه‌ای از کشور دیگری ایران آمده یا نه و اگه می آمده چه میکردن. این مهمونی به چشم من یکی از ضیافت‌های سطح بالای مملکت احتمالاً، حالا به صورت پیکنیکی، ولی من به این چشم میبینمش که نفر اول مملکت میخواسته خیلی بهش خوش بگذره، خیلی صفا کنه، کاری که میکرده و تفریحی که داشته و سرگرمی و غذا و مراسم و آدابش و اینها چه شکلی بوده، چی بوده. من اطلاعم از تاریخ ایران به این جاها که میرسه خیلی خیلی کمه راستش. ته تهش خیلی هنر کنم بتونم اسم شاه‌ها و مثلا دیگه خیلی هنر کنم نخست وزیرا و اینا رو پشت سر هم مرتب ردیف کنم و بگم و اینا. درباره پیچ و مهره‌های حکومت و نهادهای رسمی و غیر رسمی و آداب و پروتکل و مراسم و ایناش خیلی کم میدونم. تو تاریخ اروپا مال چند صد سال پیشش رو یه خورده بهتر میدونم تا تاریخ مثلا 100 سال پیش ایران رو. از این نظر نه میدونم نه خیلی میدونم کجا میتونم دربارش بیشتر بخونم و بیشتر بگردم، ولی برام جالبه و فکر میکنم که مهمم هست. اگر که بلدین، اگر که منبع معتبر مناسبی براش سراغ دارین شما هم بگید، ما هم میریم میبینیم، اگر چیز جالبی توش دیدیم برای شما هم تعریف میکنیم. اینم میشه همکاری ما با هم که با هم یاد بگیریم. این سبک ویدیوی عکس‌ها رو ببینیم و درباره‌اش صحبت کنیم. اگر که خوشتون آمد توی کامنت ها بگین. دم شما گرم.